هی بچه، تا حالا اصطلاح شوک فرهنگی معکوس ریورس کالچر شاک رو شنیدید؟ قضیهش اینه. خب شوک فرهنگی اینجوریه که مثلا شما میرید مثلا ایران زندگی میکنید، بعد میاد آلمان یا اصلا بعد میاد آمریکا، یه سری چیزا خب شوکه واسهتون، نمیشه شوک فرهنگی. حالا اگه بعد از زندگی تو آمریکا مثلا برگردید ایران، بعد یه چیزایی در مورد فرهنگ ایران یا واسهتون شوکه، این میشه شوک فرهنگی معکوس. حالا یه آقای هست آمریکایی 7 سال توی آلمان زندگی کرده، خب بعد 7 سال برگشته کشورش، یعنی برگشته آمریکا و دچار شوک فرهنگی معکوس شده. حالا یه ویدیو ساخته، من میخوام ویدیوشو با هم ببینیم چه چیزایی بوده. منم خودم ندیدم، واسه منم جدیده. برای من که آلمان زندگی میکنم این داستان خیلی جالبه که ببینم چه چیزایی واسه یه آمریکایی وقتی برمیگرده به مملکتش جالبه. At my home in the States and I am getting bombarded with reverse culture shock. خب 7 سال اینجا زندگی کرده، برگشته توی یه شهر کوچیک آلمانی زندگی می‌کنه، الان برگشته شهر خودش تو آمریکا. Behind me we have a marijuana dispensary, a store where you can just go in and buy weed. It looks like a regular store, looks like a coffee shop. Nice on the outside. If you are 21. این الان میتونه توی وید وقتی بالای در واقع 21 سال توی وید توی آمریکا توی این ایالت میتونی وقتی بالای 21 سال هستی بری قانونی وید بخری و اینم جدیده، یعنی طرف این اتفاق قانون جدیده تو مادامی که تو این بازه‌ای که طرف توی آلمان بوده این تغییر اتفاق افتاده واسه همین پشماش ریخته. آره این واقعا پشمزونه، مثل اینه که مثلا من الان برگردم ایران ببینم میتونی بری تو خیابون وید بخری. Marijuana is totally legal not just for medical purposes but for recreational as well. In Germany, marijuana seems to be much more of a taboo. توی آلمان غیر قانونی الان، ولی داره قانونی میشه توی آلمان هم. Subject, whereas in the States it's much more open and much more accepted. And it's kind of crazy because this big boom, especially the recreational side of it, kind of happened while I was over in Germany. آره گفتم گفت در حالی که توی آلمان بوده اتفاق افتاده. Drives me crazy. This is a pepper. زیرنویس فارسی من اضافه کردم ولی بعضی جاهاش کار نمیکنه دیگه. براتون خلاصه خودم میگم سریع. There's a paprika. How much do you think this costs? 79 cents. 49 cents. 49 cents. پاپریکا. 79 cents. $1.50. That's bullcrap. Isn't that crazy? میگه قیمتا خیلی تو آمریکا قیمت مواد غذایی میگه گرونتره، غذای سالم. Basically twice the price of the تقریبا 2 برابر. Fruits and vegetables ما ببین دیگه وارد اون بحث نمیشیم که درآمدها متفاوته. are way higher priced here, at least in Oregon compared to in Germany. And it's not داره مقایسه میکنه اورگانو با آلمان. حالا درآمد رو دیگه صحبت نکرد، مقایسه نکرد. که اینجا ما 49% تکس مالیات و فلان. staples such as meat, egg, cheese. پنیر 16%. Everything is very این چی بود؟ چقدر گرون بود؟ Actually, you can compare a lot of the prices. Check out some of these price differentials. There's a cost of living مقایسه است. calculator where I compared tons of different items between Germany and خیلی خوب. Tomatoes 125.2% more expensive. Apples 130.2. گرونیشو منم دارم میبینم الان اینا که دانشجو تو آمریکا گرونه، ولی خب فکر میکنم نمیدونم درآمدها چجوری هست. Often why in the States poverty and obesity are related just because it is so difficult for people to eat healthy. میگه که مرتبطه در واقع بی پولی فقر و چاقی. تعلیقش اینو مکسنس میکنه به خاطر اینکه جاهایی که در واقع فقیرترن چیزای آشغال‌تر میخورن. بلی This one's kind of wild to me. ایلان ماسک در حال وید کشیدن توی مصاحبهش با جوی روگان. People almost treat politics here like a sport. People will have bumper stickers. میگه مردم با سیاست مثل ورزش برخورد میکنن. Or they'll have signs of their name in their yard or even flags of their favorite political candidate. جالبه. This is something that you do not see in Germany. I feel like in Germany people's political leanings are much more private. جالبه، راست میگه. تو آلمان مثلا جهتگیری سیاسی آدما خیلی چیز درونی و خصوصیه و غیر از یه عده‌ای که واقعا مثلا عضو احزابن و خیلی فعالن و میتونی اینو ببینی، اکثر آدما اصلا نمیفهمی حتی طرف جهتگیری سیاسی چیه. خیلی وقتا اینجوری نیست که نشون بدن، خیلی نه بیشتریا نشون نمیدن. مثلا پرچم در خونش باشه. جالبه. بهترم هست. چیه بابا ملت انقدر سیاسی. بعدی. مورد چیه؟ بعد چند روز اولی که برمیگردی اینجا احساس مریضی میکنی، احساس بیماری میکنی. اینو آقا کسایی هم که از خارج میان ایران هم میگن یه وقتایی. بخاطر جت لگ و غذا و اینا میتونه باشه.
به خاطر غذا آره، ولی نه اینکه الزاما این غذا بدتر باشه. مثلا چه میدونم، من شنیدم کسایی که از آسیا میرن خارج برمیگردن اون غذای آسیایی و براشون سنگین و اذیت کننده است. آره اینم یه نفخ. The food made me sick. So that was my reverse culture shock. Oop, gotta take this. Yep, deal with ice. Kind of like this low-grade nausea. And it happens to me almost every single time I جالبه میگه هر بار یه همچین حالی داره. کسی همچین تجربه داشته تا حالا؟ come back to the States after being in Germany for a prolonged period. And my theory is that my body, having lived in Germany for many months at a time, gotten used to not having all of these American chemicals and میگه نمیدونم، مثلا میگه بدنش عادت کرده که این هورمونا و این چرت و پرتایی که تو مواد غذایی میزنن تو آمریکا رو نداشته باشه. ممکنه به هر حال کیفیت مواد غذایی توی آلمان در مجموع بالاست و یه مقدار قوانین و رگولیشناش سختگیرانه‌تر نسبت به آمریکا تا جایی که من مطلعم. And then when I come back to the States and start eating American food, my body is just shocked. شاکت. مقایسه کردن اینجا سیب زمینی مکدونالد آمریکایی با اروپایی. روی آمریکاییش روغن زیتون، نه روغن گیاهی کانولا اویل هست، کورن اویل، سویا، هیدروژنیتد سویا و نچرال بیف فلیور. ولی توی اروپاییش روغن سانفلاور هست و رپسید. آفتابگردون اون یکی که نمیدونم چیه. جالبه. We are going to a high school football game. های سکول فوتبال گیم. این یه چیز آمریکاییه، به شدت آمریکایی. فکر کنم میخواد همین چیزا اینجا نداره. Having football, my football, American football, be the most popular sport. Obviously in Germany, American football is a smaller sport, more of a فوتبال آمریکایی رو داره میگه، کوچیک‌تره تو آلمان. It is growing, but it is not popular like the way it is here in the اصلا اینجا معروف نیست. We went to a high school football game and it was so یعنی اصلا هنوز نشیدم تا حالا هم چیزی هست ولی فکر کنم خیلی رایج نیست. fun and cool to see just how football sent کلن هم یه چیز دیگه هم که اینجا خیلی متفاوته اینه که تیمای ورزشی دبیرستانی اصلا اینجا اونقدر مطرحی نیست نسبت به آمریکا. تو آمریکا کلن مسئله تیمای ورزشی دبیرستانی یه بیزینس عظیمه، ولی اینجا نه، اینجا اونجوری نیستش. هست ولی به اون بزرگی و اون داغی که تو آمریکا هست همچین این ماجرا نیست. اینجا مثلا من کتاب خوندم راجع به این قضیه، خیلی تو آمریکا این داستان پررنگه، بیزینس بزرگی برای خودش. to this high school football game, little kids, the youth teams, all the way up to parents and grandparents, and seeing how جذابه. بریم بعدی آقا. So picture this, is the first couple days that I'm back here in the States, I picked up Laura, we're about to head south on a little road trip. We stopped at sort of this drive-through cafe, coffee shop place. Cashier is so talkative and so friendly. این همون ویدیویی که توی یه ویدیو دیگه هم صحبت این بود. میگه رفتین تو آمریکا کافی شاپ و مثلا طرف خیلی پرحرف و دوستانه. And asking, hey, so what are you guys up to today? امروز حالتون چطوره؟ Actually froze for a second, thinking that's none of your business. یا آلمانی‌ها دقیقاً اینجوریان که حالم چطوره؟ تو کی باشی؟ هم خوبه هم بده، نمیدونم. هنوز به جنبندی نرسیدم. تا تو آمریکا زندگی نکنم چند سال نمیتونم بهتون بگم، ولی منفیش به اینه که این اتفاق برخوردها یه وقتایی دوستانه است و جذابه. خب ببین کلیت داستان اینه که توی آلمان اسمال تاک تقریبا نداریم. مثلا به راجع به آب و هوا مثلا حرف بزنی با یه غریبه، یا مثلا بری فروشگاه طرفه که سلام حالتون چطوره، حال چطوره، خوبی، امروز مثلا چه خبر، مثلا اینا رو نداریم. میری وجود طرف اینجوریه که چی میخوای؟ بعد بگی نون میخوام، نونو میده، تشکر، خدافظ، تمام شد رفت. ولی خب مثلا فرهنگ آمریکایی کانادایی خیلی رایج تر اسمال تاک، هی هاو آر یو مثلا فلان، مثلا این چیزا یه جورایی مسخره است، به خاطر اینکه طرف واقعا داره نمیپرسه ازت که مثلا تو نمیتونی الان، واقعا نمیتونی، مثلا دوستت نیست که، ولی یه جورایی هم جذابیت داره به خاطر اینکه اینجا خیلی همه چی دیگه مکانیکی و خشک به نظر میاد. واقعا آدما راجع به هیچ چیزی غیر از اون کار حرف نمیزنن و این یه ذرم تو مخیه یه مقداری. برای همین این که میگه اتفاقا تو کامنت ها من یه چیزی الان خوندم قبل از اینکه ویدیو رو باز کنم، فهمیدم راجع به این تیکه بود صحبته. میگه که you call it friendliness, Europeans call it I survived small talk. تو میگی که دوستانه است این حرکت آمریکایی‌ها، ولی اروپایی‌ها میگن از اسمال تاک جون سالم به در بردم. خلاصه میگم من خوبم بده. Ask me that. Then I kind of realized again, okay, I'm back in the States. This is totally normal to have this small talk, friendly interaction with people. Always like when you're paying by card or something, it takes a couple seconds.
There's that kind of little moment. That's when oftentimes people are like, so what are you doing today? It's just your classic American friendliness, but تا یه حدی قشنگه. this does not happen in Germany. تا یه حدیش قشنگه ولی جایی که دیگه مثلا راجع به آب و هوا و اینا مثلا حرف بزنی یه خود تو مخ میره. یا مثلا با یکی که آشنات مثلا اسمال تاک داشته باشی، مثلا آره اینم هست تو مثلا یه سری شرکت‌های غیر اروپایی، مثلا طرف تو اداره با همکارش هم مثلا یه وقت اسمال تاک داره، مثلا راجع به آب و هوا حرف اینا تو مخ منه. ولی اینتراکشن با غریبه‌ها قشنگه. And so I was really shocked when that happened to me during my first couple days back here in the States. Now I'm back used to it again. You guys know I love the pleasant American small talk. این آقا هم دوست داره. What you بعدی have here is a strip mall, okay? And I know what you're thinking. strip mall. Not that kind of strip. Strip mall, it's basically a mall where the stores open to the outside. There's a big parking lot here. There's so many strip malls in the United States. استریپ مال اینجا نشیدم. Basically, all of our stores and infrastructure is built around strip malls. همون مرکز خرید. This is a bunch of stores on the road. It's basically a big old parking lot because everything revolves around the car. Then you've got a bunch of stores lined. همچین چیزی، همچین کانسپتی ببین واقعا اینه که اینجا تو آلمان هم هست ولی شاید متفاوت‌تر. اینجوری نیست که مثلا انقدر ماشین محور نیست الزاماً که پارکینگ باشه. تعدادش خیلی کمتره. تعداد فروشگاهی که اونجا هست کمتره. من دیدم همچین کانسپتی ولی میدونم که بچه‌ها دیگه هم گفتن که این قضیه خیلی تو آلمان نیست، رایج نیست. The outside of the parking lot. I always think about the German Fuß. خیلی جاها اینجوریه راه بده ولی نه این مدل هم هست تو شهرهای بزرگتر. طرفم گفت تو شهر کوچیک زندگی کرده دیگه. Pedestrian areas, the shopping areas in Germany, and how much more pedestrian یعنی آلمان اینجوری خیلی شبیه عهد عتیقه. oriented they are compared to the car-centric. آره آمریکا ماشینیه، کلا ماشین نقش پا رو داره اینجا. خب آیتم بعدی. Very European. We've been walking down to the strip mall to the coffee shop. And during this walkthrough, you kind of noticed basically how much of an afterthought pedestrians are. How long it takes for the light to turn green for the pedestrians. چه مقایسه جالبی، تایمی که طول میکشه این چراغ سبز بشه واسه اینکه پیاده رو بتونی از پیاده رو رد چی بری اونور. Get a real sense of the car supremacy. یه چیزی که من یادمه این بود که چیزی که اصلا تو آلمان تجربه نکردم تا حالا. این تایمه مثلا یه جاهایی بود یادمه تهران بود فکر کنم خیلی طول میکشید مثلا سبز شه. اینجا من تا حالا بالا یه دقیقه هیچ وقت صبر نکردم جایی. به خاطر البته شهرهای کوچیک‌تری ممکن بازم شهر بزرگ بری مثلا جای بزرگ باشه. جای بزرگ هم زیرگذر رو اینا داره معمولا پیاده رد نمیشی. In the United States, the pedestrian is a second-class citizen compared to drivers of cars. واو، خبر پیاده شهروند درجه 2 حساب میشه نسبت کسی که سوار ماشینه. It's also interesting that there's certain places on the road. اینجا برعکسه، یکم کسی که سوار ماشینه انگار نه مشکلی نداره ولی بستگی داره از چه حزبی باشه. این سبزا مخالفن. Where I feel like in Germany there would be crosswalks here, the kind of like natural crossings for pedestrians. But at least in the area that I live, there are not crosswalks there. کلا آره اینجا ببین اصلا شهر دیزاین شده واسه آور پیاده ولی میگه تو آمریکا مثلا یه کلی جا هست که اصلا آور پیاده نیست. So we always have to jaywalk to get across this. jaywalk رو توی ویدیو دیگه صحبت کردیم راجعش، یعنی رچی از یه جایی که آور پیاده نیست. آیتم بعدی. Homeless غم‌انگیزه. and tents everywhere, especially driving around the city on a lot of different intersections. There are always homeless people with signs asking for money there, or groups of people, or a lot of tents. این توی منطقه‌ای که من زندگی میکنم با آلمان خیلی زیاده، برای همین من اینو نمیتونم به عنوان یک کالچر شاک ریورس قبول کنم ولی جابجایی آلمان فرق میکنه. اطراف فرانکفورت خب پره اما با آمریکا نمیدونم قیاسش چجوری باشه ولی خب خیلی جای آلمان هم اینجوری نیست مثل ولی فرانکفورت به طور خیلی زیادی آدمای دراگیست و خانمانه است. How incomprehensibly large the United States. گندگی آمریکا. این خیلی زیباست. اینو تقریبا همه ایرانی‌ها هم که از اروپا رفتن آمریکا زندگی کردن میگن که پهناور اونجا و جاده‌ها بزرگ و خونه‌ها با فاصله خیلی وقتا، نه تو مثلا جای مثل نیویورک، جای مثل تگزاس، خونه‌ها با فاصله تر، فضا زیاده. تو کانادا هم همینطور، فضا خیلی زیاده. And barely passing through another state. You know? اینجا اگه چندین ساعت رانندگی کنی یهو می‌بینی یه کشور دیگه ای، یهو می‌بینی ایرانی. صبر کن یه چیزی اینجا چه گوش بدیم. Of course, yeah, we've got populated cities, but the space in between there is
wild to me. دوست دارم اینو، من این بزرگیه رو من دوست دارم، جالبه، جذابه. اینم که ولی تو آلمان راحت میتونی جابجا شی، واه 12 ساعت رانندگی تو اون. اینم که تو میتونی راحت جابجا شی، البته قشنگه ها، ولی یه وقتایی اون بزرگی وسعت خیلی برای آدم دیدنش لذت بخشه. مقایسه های خوبی کرد، یعنی ریورس کالچر شاکایی که گفت چیزایی که حتی ایرانی‌ها هم احساس میکنن وقتی از آلمان میرن آمریکا، فقط خود یه آمریکایی نیست که اینا رو احساس کرد. به نظرم تقریبا همه اینایی که گفت و یه ایرانی ممکنه احساس کنه وقتی از آلمان بره آمریکا. قشنگ بود، نه چیزای جالبی بود، خوشم اومد. اگه دوست داشتی شما، اگه همچین تجربه داشتید حالا کلا نظرتون راجع به این قیاسه بنویسید تو کامنت، حتما یه کامنت بدید، دوست دارم بخونم ازتون. و ویدیو رو لایک کنید، خیلی کمک میکنه. مرسی. کانالم که سابسکرایب نیستید بکنید. منم از خواب یکم بیدار شدم و الان صدا اینطوریه به خاطر اینه. تا ویدیو دیگه، خدافظ.